خب سلام نیلوفر، سلام، زنبیلت بردارم از مرسی اونجا جلو دست پای بچه ها نباشه. بیا مرسی، بفهم. ممنونم. وقت همگی بخیر. سلام، خوبین؟ مرسی به من وقت صحبت دادید. صدام خوب میاد؟ عالی. بله بله. یکم فکرم با تأخیره. من زیاد صحبتی ندارم، فقط میخواستم در مورد بی خود شدنم اگر اشکالی نداره بگم. زیاد موضوع جالبی فکر میکنم باشه، ولی خب دوست داشتم باهاتون به اشتراک بذارم. من 14-15 سالم بود که حالا بر اساس اون جو افراطی که داشتیم توی خونه کلا بی خیال الله شدم و بعد یه خدایی حالا داشتم برای خودم بر اساس حالا اون چیزایی که علاقه مندی هایی که داشتم یه خدایی ساخته بودم دیگه. بس که زیادم درگیرش نبودم که حالا این فکر کنم که هست نیست چجوریه، ولی به خاطر مسائلی که توی ایران هست من خیلی دقت کردم به اینکه چقدر تفاوت و تبعیض بین زندگی توی ایران و زندگی آدم های دیگه وجود داره. این خیلی منو اذیت کرد. یه جوری یه خدای ساعتساز رسیدم به خدای ساعتساز و بعد از اون پارسال تونستم یکم بشینم، حالا بعد از دغدغه‌هایی که داشتم تونستم به این فکر کنم که یکم به خدا فکر کنم و خب دیدم که واقعا کمرنگه و بیشتر راستش من خیلی علاقه به موسیقی دارم و خب یه ربایی بود از من عاشق خیامم هستم، یه ربایی بود از خیام، اون که میگه قومی متفکرند اندر راه دین، قومی به گمان فتاده در راه یقین، میترسم از آن که بانگ آید روزی که بی خبران راه نه آن است و نه این. این خیلی روی مخ من بود و خیلی بر من جذاب بود. بعد من همیشه فکر میکردم که خب شاید از لحاظ همین اعتقاد به یه خدا داره اینو میگه و خب این کمک میکرد که من به اون خدایی که حالا برای خودم ساخته بودم هنوز ایمان داشته باشم. و خب حالا بعد از همه دغدغه‌ای که داشتم بیشتر فکر کردمش، یهو یه شک خیلی بزرگ انداخت توی دلم و خب گفتم که خب فکر کن که اصلا نیست و دیگه. اینجوری رسیدم به، حالا توی توییترم بودم، رسیدم به صحبتایی که در مورد کلی خدای هندوها داشت میشد در مورد و حالا بحثی که با آرمین بود در مورد این قضیه و خب دیگه اونجا یه جورایی فقط منتظر بودم که یکی این میخه رو بکوبونه که نیست و خب حالا من رو خون کنه و خب دیگه با جمهوری بی خدایان و آرمین آشنا شدم و خب خیلی خوب بود، خیلی خوبه. دقیقا اتفاقا آرمین یه دو هفته پیش بود اگه اشتباه نکنم داشتیم در مورد انیمیشن ها صحبت میکنیم، در مورد کارتون ها صحبت میکردیم که گفته بودیم که یک سالگی کلی هستش. همون موقع نیلوفر گفتش که یک سالگی آرتیز شدن منم هست. دقیقا پس اینو با هم ربط داشتن، دیدم تو لایف چت گفت. الکی اکانت توییترت نپرید. آره آره، من خیلی مدیونم، مرسی واقعا. مرسی نیلوفر که اینو به ما گفتی، خیلی برای من ارزش داره، ممنون که گفتی. آره من توی این یک سالم حالا من بیشتر هر روز علاقه من میشدم که اطلاعاتمو بیشتر کنم و خب این باعث میشد که بیشتر از این بابت که تصمیمی که گرفتم و خب به این ناباوری که رسیدم اعتقاد داشته باشم و خب خلای زیادی هم، یعنی بیشتر با همین اطلاعاتی که میگرفتم یا خودم میرفتم دنبالش رو مطالعه میکردم، این خلای برام پر میشد که خب الان به جای خدا حالا با چی بذارم. بیشتر اطلاعات و واقعا هم حس خوبی داره، یعنی من به هر کسی هم که تونستم سعی کردم پیشنهاد بدم که از این خدا یه چرت و پرت بکنه و خب خیلی خوبه حسه. شاید ترس داشته باشه ولی میشه، وقتی من تونستم پس شما هم میتونید. به خاطر همین دارم سعی میکنم چند نفر رو گمراه کنم بیارم به سمت خودم. من یه سوال دارم ازت نیلوفر. بفهمید. به هر حال هر کسی به نوعی اون جرقه درش ایجاد میشه. مثلا خود من بیولوژی کم تأثیر نبوده، تاریخ کم تأثیر نبوده. من اینجوری متوجه شدم یه جورایی
برای تو ادبیات این تأثیر رو داشت؟ آره آره، من خیلی، من یهو عاشق خیام شدم و خوب دیدم چقدر این آدم، این بچه فوق‌العاده است دیگه. آره آره دقیقا خیام بود که به من این یعنی برای من این جرقه رو زد که شک کن اصلا نترس. بله ها، اینو این شعر رو برای من اگه میشه یکی بفرسته، چجا این چیزی که یه بار دیگه بگو شعری که در برای شک بود داری؟ نیلوفر هستی؟ شعر رو گذار کتا بگو نیلوفر هستی؟ اگه میشه بفرستین اینو برای من اینو میخوام ترجمه کنم بذارم. بگه من برات میفرستم فقط. باشه باشه. یه چیزی هم که در برای این صحبت صدا قطع وصل میشه آهسته، اگه میشه بگو. خب بعد هست نیلوفر، من یه چیزی در برای این صحبتی که نیلوفر کرد بگم. خب من میگم حالا بگو تا نسته باده. آره یه چیزی که نیلوفر گفتش در برای این که اینو ما مثلا اعتقاد شارژ دارم، اعتقاد به خدا رو از دست بدیم اینو با چی جایی رو پر بکنه. این یه توهمیه که دیندارا به ما دادن در برای این که شما مثلا خدا رو دست بدین زندگیتون مثلا ممکنه بیمعنی بشه. خیلی این باعث شده حتی که خیلی از کسایی که بی خدا هستن اینو جوری قبول بکنن که وقتی ایمانشون به خدا دست میدن برن بگردن دنبال یه چیزی که جای اینو پر بکنن، در صورتی که کسایی که اصلا نرفتن دنبال که چیزی رو پیدا بکنن که جای خدا بذارن اکثرشون هیچ احساس کمبودی تو زندگی نکردن. یعنی این چیزی نیست که باید جایگزین براش پیدا بکنید. این لازم چه؟ دن بارکر خیلی قشنگ گفت. دن بارکر یک کوت داره، اینی که گفتش که کسی که میپرسه که من اگه خدا رو از دست بدم به جاش چی بذار، چی داشته باشم به جایگزین بکنم، جایگزین خدا بکنم، مثل این میمونه که یک برده‌ای بپرسه که من اگه زنجیرامو از دست بدم چی بیا جای این زنجیرا رو بگیره، من نمیتونم جایگزین این زنجیرای من باید چی باشه. این گفت سوال شبیه اینه، گفت جایگزین لازم نداره، شما زنجیراتونو دارین از دست میدین، آزاد دارید میشید. فکر کنم نیلوفر رفتش دیگه. نفر بعدی، نفر بعدی کیه بابک؟ من میلاد هستم. میلاد و میلاد سب کن قبل از اینکه میلاد صحبت کنه، میلاد قبل از اینکه صحبت کنی من فقط یه چیزی رو که داشتم میگشتم این همه مدت سریع به همه نشون بدم. اینم من این نقشه رو بسید داری نشون میدی، اون شعری هم که نیلوفر گفت اگر هر کدوم از دوستان هم میخوام برن، من فقط میگم کدوم الان دست قاسم درد نکنه، خیام رباعیات، آره دقیقا خیام رباعیات، رباعی شماره 143. خب منم این نقشه ژاپن رو نشون بدیم که ببینیم که اون سه تا دین چیه. اینا سه تا دین ژاپن، بودیسم، کانفوشیانیسم و شینتوه. ولی اگه توی چین رو نگاه بکنید، اینم چین، بودیسم و داوئیسم و کانفوشیانیسمه. و این داوئیسم توی چین همون موازی همون شینتوه. یعنی شینتو برند ژاپنی داوئیسمه، که داوئیسم همون یینگنگ رو داره، شینتوئیسم اون دروازه قرمز رو داره.